با سلام، در خدمت هستیم در مجموعه فرهنگ گستر در خصوص تست ذرات مغناطیسی. در واقع میخواستیم که یه بررسی مروری رو داشته باشیم. یوک به عنوان اجزای اصلی در بحث تست ذرات مغناطیسی بیابی عیوب سطحی کاربردی هست در کنار اسپری‌های جوهر و وایت و همینطور موارد فلورسنتی و یا یوک های دائم به صورت AC و همینطور DC برای لیفت کردن در واقع بلوک استاندارد 4 کیلو و نیمی در حالت مینیموم AC و همینطور در حالت مینیموم DC 18 کیلو رو ما طبق استاندارد هضمه داریم. ایندیکیتور یا پایگیج 8 خطه با پاشش اسپری وایت و در جریان میدان مغناطیسی تحت تاثیر اسپری جوهر به صورت ترکیبی استفاده میشه. رعایت استانداردها از لحاظ فاصله طولی به منظور استفاده کردن اسپری تمیز کننده سطح عاری از هر نوع گریس، روغن و یا پوشش و سپس پاشش در واقع اسپری وایت به منظور زیرسازی مرحله بعدی که بحث جوهر هست. در دو حالت AC که با یوک در واقع سمت چپ و حالت DC همونطور که در تصویر مشخص شده، دو نوع تست رو در محل بازرسی جوش انجام میدیم. تست MT کلاً یکی از روش‌هایی که برای تشخیص ناپیوستگی‌های سطحی و زیر سطحی در مواد آهنی یا فرومغناطیس کاربردیه. نوع عیوبی که با تست MT مشخص شده در تصویر به شکلی که مشاهده میکنین. اساس آزمون MT تحت میدان